کوهدامن برفپوش، ارچزار و اقلیم مساعد. در قرقیزستان موسم سیاحت زمستانه آغاز شد. اردوگاه لیژرانی قرکل در نشابه تیانشن ولایت اسیقکل در قسمت شمال غربی قرقیزستان جایگیر است. صدها سیاح الکه در این منطقه به لیژرانی شروع کردند. موسم لیژرانی بنابر برفریزی در ماه نوامبر به فرق از سالهای گذشته بروقتر شروع شد. 90% این منطقه را کوه‌ها تشکیل می‌دهند و برف اینجا معمولاً سبک و نقره‌فام است. از این خاطر مقامات کوشش میکنند برای جلب بیشتر جهانگردان در فصل زمستان شرایط مساعد را فراهم نمایند. در گذشته قرقیزستان تنها در تابستان سیاحان را قبول میکرد، اما موسم زمستان هم میتواند از حساب جهانگردان برای کشور فایده آورد. سیاحان الکی میآیند و ما هم برای بهتر کردن انفراستراکچورهای محلی سرمایه‌گذار جستجو داریم. با وجود آنکه استراحتگاه‌های لیژرانی در قرقیزستان از امکانیت‌های زیاد برخوردار نیستند، ولی سیاحان میگویند که نشابه‌های تیانشن از مجمع‌های معروف لیژرانی در اروپا و آمریکا کم نمی‌آیند. اینجا خیلی زیبا است. یکی از بهترین مکان‌ها برای لیژرانی است. من در گذشته در کالیفرنیا لیژر راندم، در دیگر کشورها نیز بودم، اما به قراقل نآمدن نمی شود. امروز هوای مساعد بود، برفی نو بارید و دیگران نیز توصیه می‌دهم که حتما بیایند. احتمال از همه مانع اساسی برای رشد توریسم زمستانه در قرقیزستان نبود سرمایه گذاری است. این کشور سابق شوروی در این اواخر به مشکلات مالی گرفتار شده است. پایین آمدن نرخ نفت که اقتصاد روسیه را ضعیف کرد به اکثر کشورهای سابق شوروی از جمله قرقیزستان هم تأثیر گذاشت.